خب بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان، اگه شما هم کارتون با فتوشاپه و بعد یه مدت کار کردن در واقع سیستمتون هنگ میکنه، یعنی خود فتوشاپ هنگ میکنه و خیلی کند میشه، معمولا مخصوصا رو ویندوز دیگه، رو ویندوز خیلی کند میشه. حالا نمیدونم، من سیستم های دیگه رو امتحان نکردم. بعد یکی دو ماه که نصب میشه سیستم هنگ میکنه. شما میتونید از این روشی که من استفاده میکنم استفاده بکنید و در واقع سرعتتون دوباره مثل روز اول بشه. برای این کار شما باید بیاید از قسمت منوی بالا گزینه Edit، Preferences، General رو بزنید و تو این قسمت Reset Preferences on Quit این رو میزنید و کلن ریست میشه. در واقع حالا نمیدونم دیتا رو ریست میکنه، کشش رو ریست میکنه. بعد اینکه این کار رو انجام دادید یه بار کلن دکمه اوکی رو بزنید، بعد یه بار فتوشاپ رو ببندید و باز بکنید. سرعتتون دقیقاً برمیگرده به روز اولش. و همین، موفق باشید.